گوشه ای تنهات ببینم تو را مثل گل از شاخه میچینم وای شنبه جلو مهندس تابلو نکن. وای شنبه گزم آمد. این دوتا هم پشت دارن چی پچ میکنن. اگر مهندس بفهمه سر ساختمان گزم آمده پدرم رو در میآوره. شنبه کمک کن. شنبه به دست سوخت. ببین شنبه، من شروع به گزیدن میکنم، تو با آرامی گزمه را درون این پلاستیک ذخیره کن. حله. حالا یه جوری که تابلو نشه، مهندس کسکش نفهمه، پشت من رد شو، برو گوز و برو درون خانه افغانی خالی کنون پشت. ای سه‌شنبه، یه دقیقه بیا اینجا. چشم مهندس. جانم مهندس. ببین سه‌شنبه، من از اون پشت داشتم که شما رو نگاه میکردم، دیدم چی کار کردید. به خاطر اون گوزی که سر ساختمون زدی این ماه حقوقتو نمیگیری. گفتم گوز بی گوز. مهندس من چکار کنم تو دست سر مواد داری؟ اینترنت سریع و آسان و با کیفیت نورالافغان. همین حالا پیامک بزنید 20666 ارسال عدد 1. بسیار قدرتمند با سرعت دانلود بسیار بالا. اما نورالافغان نت فقط با 10 افغان میتونید صاحب 5 جی بی افغان و 5 جی بی بشوید. نورالافغان نت، نورالافغان نت، نورالافغان نت. سلام مهندس، برای عذرخواهی مزاحم شدیم. بچه چرا آویزانه مهندس؟ شیطونی کرد، اپا ویزونش کردم. خب بچه ها شما همینجا بشین، من میرم براتون جایی. شنبه حواست به مهندس باشه، من یه آجولا رو بخورم. نخور تمام میشه. نه تمام نمیشه. نه تمام نمیشه. نخور تمام میشه. چرا صدات اینجوری شد؟ به خاطر بلوغ زودرسه. نخور تمام میشه. نخور تمام میشه. وای سه‌شنبه، چرا ظرف آجی رو خوردی؟ وای دلم، وای دلم، وای دلم، وای دلم.